ببینین فوندانتو الان میام ورز بدم، خیلی سفته، ورز داده نمیشه. چیکارش میکنم؟ به اندازه های کوچیکتر تقسیم میکنم. خب وقتی اندازه کوچیکتر باشه ورز دادنش هم راحت تره، میتونین ورز بدید. ولی گفتیم راحت ترین روشش اینه که ما اینو داخل مایکروفر بندازیم. من الان اینو 15 ثانیه داخل مایکروفر میندازم، بعد 15 ثانیه شروع میکنم به ورز دادن. 15 ثانیه نشد 30 ثانیه داخل مایکروفر انداختم چون حجمش زیاد بود، زمان بود. حالا ببینید با یه فشار خیلی کم خمیر داره ورز داده میشه، خیلی نرمتر شده و راحت تر. خمیر رو یک مقدار ورز میدیم. خمیر موقع پهن شدن یک گرمایی باید داشته باشه، اینو خیلی توجه بکنید. موقعی که داره پهن میشه، موقعی که داره کاور میشه، گرمایی داخل خمیر نشون دهنده اینه که این خمیر آماده هستش و موقع کاور کردن هم احتمال ترک و اینها خیلی کمتر میشه. یک مقدار خمیر رو با دستم به این حالت فشار میدم، به این صورت میریم برای پهن کردن. خب زیر کار میایم نشاسته میزنیم روی سطح میزمون، به این حالت نشاسته ذرت میزنیم، چسبندگی نداشته باشه. دستام هم نشاسته میکنم، روی سطح کارم به این حالت میکشم. خب تا آخر پهن کردن این قسمت شد زیر کار، این قسمت روی کار، برش نمیگردونیم. بردنه رو بر میدارم، به این حالت شروع میکنم پهن کردن. یک مقدار این طرفاش ببین زخیم شد، برش میگردونم به این صورت. دوباره میچرخونم، اطرافشو مرتب بکنین. خب فوندانت رو به این حالت که دیدیم پهن کردیم. ضخامت فوندانت هم تقریبا 3 میل هستش، 2 میل تا 3 میل، نه زیاد ضخیم نه زیاد نازک و کاغذی. 2-3 میل ضخامت داشته باشه. این قسمت شد زیر کار، همینجا میمونه و این قسمت هم روی کار. اینجا گفتم فوندانتتون مقاومت خوبی داشته باشه، پاره نمیشه و راحت‌تر هم میتونین کاور بکنین. خب میریم برای کاور کیک. بعد از اینکه کیکتون رو گاناش کشی کردین، بهتره که داخل فریزر نذارین، بذارین داخل یخچال بمونه، سرمایی روی کار شدید نباشه، فقط خودشو بدونه حفظ کنه، یک مقدار منسجم باشه و بعد از اینکه در آوردین بتونین به راحتی فوندانت روش بکشین. چون وقتی سرمای شدیدی داره چند تا اشکال به وجود میاره. یکی اینکه سری روی فوندانتتون خیس میشه، نمناک میشه، دستتون ابزارتون میچسبه و خراب میکنه کارو. دوم اینکه چون سرمای شدیدی داره احتمالا فوندانت رو خشک کنه، فوندانت از قسمت هایی که ما دارین طرح میدین ترک برداره. به همین خاطر سعی کنید دمای سطح کار ملایم باشه. احتمال داره شما گاناش شیش رو از یک روز قبل انجام دادین، داخل فریزر گذاشتین و امروز میخواین استفاده کنین، هیچ گونه مشکلی نداره. فقط قبلش یه نیم ساعت 20 دقیقه این کیکتون رو گاناش کشی شده شو بذارین در دمای محیط بمونه، از اون شدت سرما بیفته و بعد استفاده کنین. خب نکته بعدی که وجود داره نوع فوندانت کشی. ببینین ما به 2 نوع فوندانت رو روی کیک ها کاور میکنیم. یکی این که به صورت یک تیکه، یعنی فوندانت رو گرد پهن میکنم، یک تیکه میارم میندازم روی کار، شروع میکنم بالاشو چسبوندن و اطرافشو چسبوندن. دوم این که 2 تیکه، یک بار بالا رو یک بار بدنه رو کاور میکنیم. هر کدوم مزیت‌های خودشو داره نسبت
کارایی خودشو داره. بیشترین مصرف رو برای چنین نمونه کارهایی دو تیکه هستش، یعنی یه بار قسمت بالا یه بار قسمت بدنه، مخصوصا استوانی. اگر استوانی باشه یه تیکه کاور کردن یه کار خیلی اشتباهی هستش. دو تیکه کاور میکنیم که لبه شارپی داشته باشه، بدنه خیلی بهتری داشته باشه، دردسر کمتری هم داشته باشه و همه به این روش کارشون رو پیش میبرن. پس دو تیکه رو یه تیکه رو برای کیک های فیگوری بیشتر استفاده میکنیم. برای کیک های کم ارتفاع که ارتفاع کمی دارن، دیواره کم ارتفاعی دارن استفاده میکنیم. چنین کارهایی استفاده میشه. خب میریم برای کاور کردن. خب ببینید همینجا روی گردنم میتونم کاورم رو انجام بدم، ولی میخوام انتقال بدم روی سطح بشقاب. اینجا خیلی راحت تر شاید بشه کار کرد. خب میتونم زیر کیکم چاقو بزنم، ولی باعث میشه که این لبه هاش خراب بشه، چون از ابتدا زیرش ما بشقاب نذاشته بودیم. حالا میخوام انتقال بدم. الان در لحظه اگر یه قناد باشه در لحظه دستشو میزنه به کیک برمیداره میذاره اینجا، چون مطمئن از اون کاری که انجام داده و مقاومت لازمم داره کیک این کارو انجام بده. ولی ما میریم یه ذره کارو اصولی تر پیش ببریم. اول از همه مطمئن میشم که کیکم از سطح گردون جدا شده، پس زیرش یه دونه تیغ موکت بر میندازم. خب میتونم بیام یه دونه نیو به این حالت روی سطح بالای کیک فشار بدم، اهرمش کنم تا کمک بشه. حالا یه چاقو میره زیر کیک، این دوتا رو همزمان برمیدارم و در قسمت مورد نظری که هستش روی بشقاب قرار میدم، بدون اینکه آسیبی به بدنه کیکم وارد بشه یا هر چیزی دیگه. ببینید به این حالت هم با دست حتی میشه جابجا کرده، ولی این روش رو من براتون صلاح‌تر میدونم. حالا این پایه‌مون رو برمی‌داریم روی سطح کار. حالا میریم کاور کنیم. به دو روش میتونین این کار رو انجام بدین. یکی این که خیلی راحت یک مقدار فوندانت رو برش بزنین بالای کیکتون برسه، بندازین روی سطح کیکتون، اطرافش رو با تیغ موکت بر تیز یا تیغ اصلاح هم میتونین استفاده کنین. تیغ تیز اصلاح رو تهیه کنین، راحت برش بزنین که شارپ بیفته. این یه روشه. روش بعدی هم که اینه که قنات‌ها بیشتر استفاده میکنن، میان کیک رو برمیگردونن روی فوندانت که در این حالت لبه رو بهتر میتونن برش بزنن و شارپ تر میشه کارشون. من میخوام اون روش رو با هم ببینیم. ببینین یه بشقاب برداشتم، میام روش یه دونه کاغذ میندازم، کاغذ روغنی میندازم. حالا فوندانتی که برش زدم میرسه به اون قطر بالایی کیکم، اونم میام روی کاغذ به این حالت میندازم. تا اینجا اوکی هستش. حالا اینجا من اضافه زیاد دارم، میتونید اضافه هاشو بردارید، یه ذره جمع و جورتر باشه که چرخوندنش هم براتون راحت باشه. خب میریم برای کاور روی سطح کیکمون. ابتدا اگر سطح کیکتون چسبنده بود که هیچ نیاز نیست، اگر چسبنده نبود یه ذره آب اسپری کنی. خب کار بعدی که انجام میدیم، یک مقدار فوندانت رو برش زدم، فوندانت رو میام میندازم روی کار به این حالت. حالا اینجا میتونم بیام با تیغ موکت بر اطراف کار رو برش بزنم، ولی من این کار رو انجام نمیدم. یه دونه کاغذ میذارم روی کار، یه بشقابم به این حالت. حالا این دوتا رو با هم میچرخونم. به این شکل میچرخونم. اینجا من میتونم لبه رو خیلی بهتر و دقیق‌تر برش بزنم، لبه کیکمو، تا شارپ‌ترم بشه. حالا میتونین روی گردون بذارین، روی گردون برش بزنین، یا اینکه به این حالت روی سطح میز برش خودتون رو بزنین. این کاغذ رو من استفاده کردم، میتونین کاغذ رو استفاده نکنین. من صرفا جهت این که روی فوندانت هم کثیف نشه، چسبنده نشه، به این خاطر استفاده میکنم. حتما نیاز نیستش. میام جای کیکم و بشقابم رو تنظیم میکنم به این حالت.
و دوباره برش میگردونم. کاغذم بر میداریم. روی سطح کیکمون یک کاور فوق‌العاده عالی و دقیقی انجام گرفت. میریم سراغ بدنه. فوندانت ما به صورت مستطیلی که پهن کردم. ابتدا میام زیر کارو، یه قسمت از کارو صاف و تخت میکنم. با یه تیغ موشتبر برش میزنم. حالا خواستیم میتونید خطکش بلندم بزنیم، ولی نیازی من نمیبینم برای خطکش بلند. ارتفاع کیکتون رو با خطکش اندازه بزنین. مثلا اینجا من ارتفاع رو اندازه میزنم، جمعاً شده 17.5 تا 18 سانت. میام اینجا این سرش هم من صاف بکنم. خب میام اینجا ارتفاعی که مد نظر میگیرم 1 سانت بالاتر از اونه، یعنی من اینجا میام 19.5 یا 20 رو در نظر میگیرم که 1 سانت 2 سانت بیشتر از نیازم هستش. علامت میزنم، این سمتشم میام علامت میزنم و بعد برش میزنم. این از فوندانتمون که آماده کاور هستش. حالا من شروع میکنم به پیچ کردن فوندانت. اینجا میتونین از ابزار استفاده بکنین. ببینین اینجا میتونین دور یک لوله، یه لوله، هر لوله‌ای که هستش، دور یک لوله لبه پایین و تخت و یک دست پیچ بکنین به این شکل. ببینید به این شکل خیلی صاف و یک دست پیچ بکنین، بیرون نزنه و اینو بیاین دور کیکتون پهن کنین. حالا اگر لوله هم نداشتین به این شکل هم میشه. ببینین به این شکل هم میشه. بیاین خودتون لوله کنین اینو، فقط حواستون باشه که دقیق این پایینش دقیق باشه. اون سمتی که برش زدین دقیق به این صورت دور هم پیچ بشه. به این حالت پیچ شد دور لوله یا دور خودش. به این حالت که پیچ شد میایم روی بدنه کیکمون. خب چسبندگی لازم هم داره. شروع میکنم به چسبوندن. یه سمتشو میچسبونم، کم کم ببینین فوندانتو دور کیکمون باز میکنیم و میاد کامل همدیگه رو اینجا کاور میکنه. اضافه شو ببینین اینجا. خب اضافه اومده. این اضافه شو باید برداریم. اول بذارین یه ذره کوتاه کنم که دست پامو نگیره، بعد خدمتتون توضیح بدم سبکتر بشه اینجا. خب این اضافه اومده اینجا. الان ما اومدیم 2 تیکه اضافه اومده روی هم افتاده. اینها رو روی هم قرار میدیم و یک برش 2 تا رو با هم میزنیم، یعنی 2 تا لبه با هم اینجا برش میخورن به این شکل. حالا اضافه هاشو از هر 2 طرف برمیداریم، هم زیره هم رویه، و میام لبه ها رو کنار همدیگه میچسبونم. نوبت اتو رو برمیدارم، سطح روی بدنه کیکم رو به این حالت اتو میکشم. خب میایم حالا بالای کیکمون رو لب به لب خیلی با حوصله با یه تیغ تیز برش میزنیم. این برش رو خیلی دقت کنین که کارتون خراب نشه، لبه ها زیاد مشخص نباشه. لبه ها رو هم برش زدیم، یه خورده یه اتوی نرمی هم روی کار میکشیم تا یک نواختر بشه. اینم از کاور یک کیک فوندانتی فوق‌العاده عالی و شارپ. ببینین در این روش یک خط اینجا دیده میشه
که پشت کار میفته و از بالا وقتی نگاه میکنین یه مورگی خیلی کم، یه مورگی اطراف کار دیده میشه ولی بیرون خیلی صاف و شارپ هستش، لبه شارپ هستش. و این روش، این مدل انتخاب 95% حالا بگیم قنادها هستش و به این روش کارشون رو پیش میبرن که ظرافت بهتری هم داشته باشه. بریم این تمو میخوام من یه دکوری هم روش انجام بدم.